امروز قراره بریم مرکز شهر جاکارتا. الان تقریبا 3 هفته از مهاجرتمون به اندونزی و زندگی توی جاکارتا میگذره. توی این مدت جاهای مختلفی رفتم، آدمای زیادی رو دیدم و بیشتر از هر زمان دیگه‌ای فهمیدم این شهر با خونه خیلی تفاوت داره. تفاوت‌های قشنگ، چیزای خوب، بد یا حتی چیزایی که شوکم میکنه. خلاصه این روزا یکی از سرگرمی‌های من شناختن این شهره. یکی از تفاوت‌هایی که اینجا داره کلاً با فرهنگ ما و ایران، فرهنگ غذا خوردن و غذا خیابونیه. خیلی اینجا زیاده، تقریباً همه جا، همه سطح شهر تو می‌بینی دیگه این مدل دکه‌های کوچولو کوچولو که غذاهای مختلف می‌فروشن و خیلی با ما فرق می‌کنه. مردم خیلی اینجا غذا می‌خورن از بیرون و بامزه است دیگه. من یه ذره هنوز عادت نکردم ولی بعد امتحان کنم، به زودی امتحان می‌کنم. اسمش کروپوکه و بعضیش مثل هم پفک هندیایی که ما تو ایران میخوریم که اینا با غذاشون تقریبا میشه گفت با خیلی غذاها حتی تو رستورانات یه گوشه گذاشتن و همه میتونن برن بردارن، تقریبا با همه غذاشون میخورن. با مزه است دیگه، از چیزهای مختلف درست میشه، بیشتر آرد و ماهی و اینا. بعضیش بوی ماهی میده خیلی. یکی از چیزایی که برام عجیبه اینه که جاکارتا نسبتا شهر آلوده محسوب میشه، با وجود اینکه خیلی سرسبزه، پوشش گیاهیش خیلی زیاده، ولی فکر کنم اونقدری نیستش که بتونه با تعداد ماشینا و موتورای قدیمی و اینا مقابله کنه و همچنان شهر آلوده محسوب میشه. البته شنیدم که جدیداً تهران هم خیلی آلوده است و تا جایی که میدونم آلودگی تهران از اینجا بیشتره و خیلی عجیبه، به نظرم عجیب و ناراحت کننده. خب این میدونی که اینجا هست یه مجسمه‌ای داره، مونداران چی بود اسمش؟ که نماد یه جورای خوش آمدگویی شهره و خب همه میان اینجا عکس میگیرن و معمولا هم صفه، الان خلوته. اینا برای اینه که پاور بانک برای شارژ کردن گوشی چیز کنی، چی میگن، اجاره کنی، ببر ایستگاه بعدی یا هر جا دوباره بذاری سر جاش. خیلی باحاله. من ندیدم تو ایران، انقدر نرفتم تهران، شایدم تو تهران باشه ولی من ندیدم، شما بگید. جالبه دیگه، برای من خوبه که همیشه شارژ موبایلم تمومه. این صداه برای افراد نابیناه که چراغ قرمز رو تشخیص بدن. نمیدونم صدا میاد یا نه. تموم شد.
آره یه تیک تیکی میاد که برای افراد نابینا بدونن که چراغ کی سبز میشه کی قرمز میشه. از اونجایی که خیلی نیاز به استراحت و ریفرش شدن داریم چون خیلی گرمه، میخوایم بریم پلازا اندونزیا یکم خنک بشیم بعد دوباره بیایم بیرون. ببین الان کاملا حق میدم که مردم چرا بیشتر وقتشون رو توی پاساژ و اینا میگذرونن، هنگ اوت میکنن اینجا، برای اینکه بیرون گرمه، یعنی نمیشه بیرون بمونی، خیلی مجبوری بیای تو پاساژ و مال یه ذره حالت خوب شه. پلازا اندونزیا یکی از مالای بزرگ و اصلی جاکارتاه که خب همه برندها هستن، حالا چه برندهای لوکال چه اینجور برندها، و منم اصلا آدم برند بازی نیستم که خیلی بشناسم برندها رو. اولین بار که اومدیم هی به من میگفتن این مثلا فلان برنده و من اینجوری که آره من نمیشناسم نمیدونم، ولی جالبه دیگه، دیدنش جالبه. میترسم اسم یه برندی یا یه چیزی اشتباه بگم و الان میام مسخرم کنم، اینو اینجوری گفتی، اون لوئی ویتون نبود، این نمیدونم چی نبود. میترسم به خدا اسم برنده رو بگم. خب خیلی واقعا ازش نبودم دیگه بچه‌ها، حالا تئاتر بدم نه واسه اینو دیده بودم چجوری میخونن. بابا خیلی آبروریزیه که من بلد نیستم. یه سن لورن، نه لسن لورن فکر کنم میگن، چی میگن؟ با خیلی زشته، اینا رو نمیذارم. اینو برام بزن. آره دیگه اینم اندونزیا، پلازا اندونزیا و دیگه بریم دیگه. ترسناک نیستن؟ اومدیم مونومنت نشنال یا موناس، یکی از بزرگترین میدونای شهری دنیا محسوب میشه اینجا و این برجی که میبینید مثل میدون آزادی ماست براشون و همون نماد آزادی و استقلال اندونزی از استعمار هلنده و آره دیگه یکی از اصلی ترین نمادهای کلن شهر جاکارتا و کلن اندونزیه. آره دیگه داخل نمیخواد بریم دیگه، همین قشنگه داریم. او خیلی گرمه، داخلم موزه است دیگه، من خیلی موزه‌ای نیستم. نمیدونم، آره من کلم داره داغ میکنه، خیلی موزه‌ای نیستم آخه، شاید یه وقتی که خلوت‌تر بود بریم. بعد تازه اینجوری برات بگم که الان هوا خوبه، یعنی برای خودشون هوا الان خوبه و تعجب میکنم دیگه، لباسایی که میپوشن، لباسای گرمی که میپوشن، هوا مناسبه، خنکه. محل کار سابقش وزارت کشور الان احساساتیه. چه حسی داری که دیگه اینجا کار نمی کنی؟ به خاطر عشق مهاجرت کردی به ایران.
حتما گرفت. برنج مرغ ترش و شیرین هست. خوب هست همه چی شیرینه دیگه اینجا. من خیلی نتونستم غذا بخورم، هم یکی به خاطر گرما، وقتی خیلی گرم میشه اصلا اشتها ندارم، فقط چیزای گرم و فقط چیزای سرد و نوشیدنی و اینا فقط میتونم بخورم. ولی در کل غذاها اینجا خیلی شیرینه. حالا بعداً بیشتر یه ویدیوی کلی فقط برای غذا میگیرم، چون هنوز خیلی غذا رو امتحان نکردم، نمیتونم نظر کلی بدم. ولی تا الان که هرچی خوردم اینجا خیلی شیرین بوده. چیزی که خب یکی از تفاوتایی که با ما داره اینه که اصلا ما غذاهامون شیرین نیست دیگه. تقریبا میشه گفت اصلا غذاهای شیرین شاید بعضی شهرها و بعضی غذاهای معدودی باشه. و آره اینجا اکثر غذاها شیرینه. یه کوچولو مشکل دارم با این قضیه. اوایلش خوبه، میدونی جدید، همه طعما برای جدیده، ولی یکم که میگذره دل ترشی میخواد. غذاهای ما بیشتر ترش و ایناست. ولی خب اینجا میدونی تنوع خیلی زیاده. همه چی، چه از غذا گرفته، از لباس، از مرکز خرید، قیمت، همه چی خیلی تنوع داره. غذا هم همینه. علاوه بر کافه و رستوران‌های مثلا اینجوری، غذای خیابونی یه سری چیز دارن، غذاخوری دارن بهش میگن وارتک. حالا بعداً بهتون اینا رو همه رو نشون میدم. خیلی متنوعه دیگه. هر غذایی بخوای پیدا میکنی، با هر قیمتی که بخوای، با هر ذائقه‌ای که داری. و بیشتر زمان نیاز دارم که بیشتر امتحان کنم و بعداً یه ویدیو کامل میگیرم فقط راجع به غذاهاشون. الان خیلی زوده. الان اومدیم مسجد استقلال، بزرگترین مسجد اندونزی و بزرگترین مسجد شرق آسیا. و حد زدید روبروی مسجد چیه؟ کلیسا، یه کلیسای خیلی بزرگ و اینجا یه جورایی نماد وحدت مردمه. برای اینکه توی اندونزی کنار همه اون چیزایی که خیلی متنوعه، مذهب هم خیلی متنوعه، یعنی خیلی مذاهب مختلفی هستن. بیشتر مردم مسلمانن ولی مسیحی هم خیلی زیاده، مذهبای مختلف خیلی زیاده. و اینجا در واقع روبروی مسجد و کلیسا یه جورایی نمادی از اینه که همه در کنار هم با هر مذهبی با صلح و آرامش زندگی میکنن. و اینو من واقعا از زندگی مردمم دیدم. فقط یه نماد و سمبل نیست، بلکه واقعا مردم همینطورن. اکثریت با صلح، کاری ندارن که کی چه مذهبی داره، با صلح واقعا با هم زندگی میکنن و این یکی از چیزایی که واقعا از این کشور دوست دارن. توی مجموعه مذهبی هستیم، مسجد و کلیسا و کلا یه جای مذهبیه. and guess what؟ بازار غذا. همه چی اینجا غذا حرف اولو میزنه. همه جا غذا پیدا میکنی، حتی داخل مسجد. Gracias.
از صبح که اومدیم بیرون من چیزی نخوردم، فقط بستنی بعدا هم نوشیدنی گرفتم، تایتی. برای اینکه وقتی که گرمه واقعا نمیتونم چی بخورم. این اتوبوس از این اتوبوس 2 طبقه هاست که دور شهر میگرده، همه جا میبره، رایگان هم هست. فکر کنم تهران یه دوره‌ای داشتیم، الان فکر کنم نیست، ولی بامزه بود. اومدیم دور این جاهای توریستی میگرده و برمیگرده سر جاش. باحاله خیلی. اینجا توی کل جاکارتا خیلی موتور زیاده، یعنی بیشتر از تهران. ولی چیزی که برام خیلی عجیبه تعداد زیاد خانومای موتور سواره، خیلی تعدادشون زیاده و برام واقعا عجیبه. من خودم یه بار موتور سوار شدم و اصلا نتونستم، خوردم زمین و برام عجیبه چجوری مثلا دخترای ریزه میزه جوون سوار موتور میشن. سنگینه، سخت رانندگی بین این شلوغی و هرج و مرج، بین این همه موتور و ماشین توی شهر فوق‌العاده شلوغ. واقعا برام کاری که دارن میکنن عجیبه و این تعداد خانم موتور سوار جالبه برام. خیلی شلوغه، همه جا میریم، خیلی شلوغه، نمیخوام. خیلی شلوغه، راست ترمینال قطار اینجا. یکی دیگه از چیزایی که واقعا شوکم میکنه اینجا لباس پوشیدن مردمه. ببین به طرز عجیبی لباس گرم میپوشن، لباسای کامبایی، سویشرت، و من هنوز نفهمیدم چرا. ما برگشتیم خونه. جاکارتا گردی امروز ما تموم شد. مرسی که این ویدیو رو تا اینجا تماشا کردید و یادتون نره که لایک کنید و حتما برام نظرتون رو بنویسید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.